اگه دختر معمولی نیستی پس چرا موقع خدافزی گریه میکردی؟ خب درشون نیار، خیلی بهت میان. ولی من خوشم نمیاد. باشه ولش کن، دیگه گریه نکن. خب گریه باید یه دلیلی داشته باشه. هر دختری همچین داماد خپل پیری گیرش بیاد به جز گریه چی کار میکنه آخه؟ نه پیر کیه؟ نه شمایی دیگه. نه آخه به من میگی پیر؟ بله شما رو میگم. جز شما اینجا کی است؟ آها پیرا یعنی شکل منن؟ من آخه کجام پیره؟ یکم تو پرم ولی موام همش مشکین. سفید که نیستن. ببین نگاه کن ببین. خب که چی؟ رنگ کردین دیگه. رنگ نکردم. دست بزن ببین. بزن. حالا چه فایده؟ آره چه فایده؟ به مشکل خوردیم. الان چی میشه؟ چی میشه؟ یه عمر میسوزم دیگه. همه ما دختره باید بسازیم. تو همیشه همینطوری حرف میزنی؟ یعنی چی همیشه؟ این مصیبت الان به سرم اومده. حرفام از رو فکر و منطق نیست، حرف دلمه. حالا اگه منم حرف دلمو بهت بزنم چی؟ تو رو خدا نگو، خودم خوب میدونم. جدی؟ چی میخوام بگم؟ همین دیگه، که با عروس خوشگلی مثل من داره توی دلتون قنداق میشه. کی فکرشو میکردین همچین زن خوشگلی مثل من گیرتون بیاد؟ آره هیچ وقت فکرشو نمیکردم. منم فکرشو نمیکردم شوهری مثل شما گیرم بیاد. آره ولی گیرت اومده دی. سخت شد ولی من الان تو غمت شریکم. پس باید بشینیم با هم دیگه گریه کنیم. آره میگم تو دختر تنی حاج آقایی؟ معلومه، برای همین خودمو فدا کردم. ولی کسی که فداکاری میکنه دیگه گریه نمیکنه. دیگه اشک نریز بسه. ولی شما نمیتونی منو ساکت کنی.